عرض سلام خدمت دوستان عزیز، با ادامه دوره ریاکت در خدمتتون هستم. دوستان، جلسه قبلی بچه ما لیست استریممون رو گرفتیم و توی صفحه هم نمایشش دادیم. بریم سراغ ادامه کارون بچه ها. خب بچه اینو نگاه کنید. این نبودش، اجازه بدید. آها، ما وقتی لیست استریم ها رو نشون میدادیم و کاربرم لاگین بود، خب اگر استریمی رو خودش درست کرده بود، دو تا آپشن دیلیت و ادیت قراره بهش بدیم. پس بچه ها، این دکمه دیلیت و ادیت وابسته است به چی؟ وابسته است به اینکه آیا این استریم رو اون کاربر درست کرده یا نه. پس یه جوری باید زمانی که کاربر داره استریمی کریت میکنه، آیدی اون کاربر رو وصلش بکنیم به استریمه. پس بچه ها، من زمانی که اینجا دارم توی اکشنام، اینجا که دارم استریم کریت میکنم، این هاشش اینجا، خب یه جوری باید دسترسی پیدا بکنم به آیدی کاربرم و اون آیدی کاربر رو همراه مقادیری که وارد کرده بفرستم برای دیتابیسم ذخیره بکنه. حالا بعدا بر مبنای اون آیدی من میتونم تصمیم بگیرم که آیا این کاربر دکمه دیلیت رو ببینه یا نبینه. اگه اون بود ببینه، اگه اون کاربر نبود نبینه. حالا چجوری این کارو بکنم؟ تو استیت هم اگه بچه ها نگاه بکنم، من یه استیتی دارم به نام آت، راجبه مفصل قبلا صحبت کردیم. این آت بچه ها اطلاعات کاربر من رو که لاگین کرده تو خودش داره. یه چیزی داخل این هست بچه ها به نام یوزر آیدی. داخل این آت یه چیزی هست به نام یوزر آیدی. من میتونم از این یوزر آیدی استفاده کنم، منحصر به فرده و برای همه کاربرها یه دونه هستش. پس میام چیکار میکنم؟ یه جوری باید به اون استیت آت اینجا دسترسی داشته باشم. ما دیسپچ و بچه اینجا دو تا آرگومان داره. خب یه آرگومان دیگه داریم، این هم باز قبلا راجبش صحبت کردیم. یه آرگومان دیگه داریم به نام بچه get. چی بچه ها؟ state. میتونیم اینجا دسترسی داشته باشیم به استیتمون. بعد میام چیکار میکنم؟ میام یه دونه وریبل تعریف میکنم و میگم برو از توی اون استیت یوزر آیدی رو برام بکش بیرون، مساوی با get استیت. من الان به کل استیت هم دسترسی دارم، به فرم دسترسی دارم، به فرم دسترسی دارم، به آت دسترسی دارم، به استریم هم حتی دسترسی دارم، به این سه تا دسترسی دارم اینجا الان با این نوشتم. اما من فقط چی رو میخوام؟ من فقط آت رو میخوام. حالا از آت هم من فقط با خود سینتکس جاوا اسکریپت اومدم دی استراکچرش کردم، گفتم فقط یوزر آیدی تو بکش بیرون. اوکی، حالا میتونم یوزر آیدی رو اینجا همراه فرم ولیوز بفرستم برای سرورم. چجوری این کارو بکنم؟ میام تبدیل میکنم به یه آبجکت 1 2 3. اینا باز روز بچه سینتکس جدید جاوا اسکریپت و یوزر آیدی همین. حالا وقتی من یه استریم کریت بکنم، به شرطی که لاگین باشم، اطلاعات من هم همراه فرم ولیو ذخیره میشه توی دیتابیس. بریم به چک بکنیم بچه‌ها. من الان لاگین نیستم، برم لاگین بکنم بچه‌ها. خب من الان لاگین کردم بچه‌ها. خب بریم بدون استریم کریت بکنیم. حالا بچه‌ها، شاید آینده در جلوتر یه کاری باید بکنیم که این صفحه ساختن استریم به شرطی که لاگین باشه به کاربر نمایش داده بشه. اگه لاگین نبود، این صفحه رو یو آر ال رو می‌خواست ببینه، یه پیغام اخطار بهش میده میگه اول لاگین کن. حالا جلوتر اینو انجام میدیم. خب اسمش رو میذارم مای استریم دیز استریم واز مید بای می. البته ترجمه خوش بسه اینو میزنم. خب بریم خطای چیزی که نداد کنسولمون. خب خطا نداد، بریم دیتابیسمون رو چک کنیم بچه ها. ببینیم آپدیت شد. بله، نکنیم بچه ها یوزر آیدی ما اینجا ذخیره شد. حالا میتونم به مبنای این یوزر آیدی من تصمیم بگیرم که آیا کاربری که الان لاگین کرده اجازه دیدن دکمه دیلیت یا ادیت این استریم رو داره یا نه. خب بریم سراغ اون دو تا دکمه بچه‌ها. من میخوام چیکار کنم بچه‌ها؟ من میخوام خب توی صفحه
اینجا باید تو دکمه داشته باشم برای ادیت و دیلیت اگه من همین کاربر بودم. خب یه کنسول لاگ داریم بچه، برم اینو برش دارم. هی داره کنسول لاگ میگیره. خب بیام داخل کدمون. کنسول لاگ کجا نوشتم؟ یه جا اینجا نوشتم ایناش. خب اول باید چیکار کنم بچه تو این صفحه؟ اول باید اطلاعات کاربری که الان لاگینه رو بگیرم، درسته؟ پس اینجا یه دونه ویرگول میذارم، میام خط بعدی، بزنم بیارم خط بعدی اینجا. خب اینجا میگم که اسمش هم میذارم current user id برابر است با state.out.userid. این اطلاعات کاربری که الان لاگین کرده. خب حالا میام چیکار میکنم؟ این اطلاعات همو مقایسه میکنم با یوزر آیدی که داخل استریم هست. اگر برابر بود دکمه رو نشون میدم، اگه برابر نبود نشون نمیدم. برای اینکه این بچه لاجیکل هم چک بکنه، یعنی اون برابر بودن یا نبودن هم چک بکنه، من میام یه دونه هلپر فانکشن دیگه مینویسم داخل خود این انجام نمیدم که شلوغ بشه. یه هلپر فانکشن بالا تعریف میکنم، میگم تو انجام بده، تو چک کن اگه اینجوری بود که نشون بده، اگه نبودم نشون نده. پس میام این بالا رندر لیستم اسمشو میذارم رندر ادمین. استریم هم به عنوان ورودی میگیره، استریم رو به عنوان ورودی میگیره، استریمی که اینجا هست بچه. بعد میگم اگر استریم دات یوزر آیدی، اون یوزر آیدی که داخل استریم ذخیره شده موقع کریت کردنش برابر بود با دیز دات پروپس دات کارنت یوزر آیدی که من پایین از عدقه لاگین کاربر گرفتم برابر بود، یه دون دکمه برای ما ریتن کن. فعلا من یه دون دکمه نمی نویسم بچه ببخشید. می نویسم ادیت دیلیت، فعلا اینو می زارم. خب حالا چیکار باید بکنم؟ اینو باید بیام پایین بذارمش بچه، بذارمش اینجا دیز دات رندر ادمین، اینو میذارمش این بالا. حالا چک میکنه وقتی من لاگین هم چک میکنه. خب استریم هم رسیم اون ورودی باید بگیره. چک میکنه اگر یوزر آیدی کاربر که لاگین کرده با یوزر آیدی که داخل استریم ذخیره شده یکسان باشه دکمه نشون میده، اگه نباشه نشون نمیده. بریم یه تست بکنیم بچه ها. نیوکن بچه ها نشون داد. این قبلی ها رو من، اینا رو من درست کردم و چون قبلا یوزر آیدی بهش اتچ نکردم اینا رو نشون نمیده، به هیچ کاربری هم دیگه نشون نمیده چون یوزر آیدی ندارم. خب اما این پایینی ها رو چون من خودم درست کردم نشون میده. بریم بزنیم دکمه رو خوشگل کنیم بچه ها. این ادیتر داره بد فرم به نظرم، یه ذره از سمانتیک یو آی کمک بگیریم این دکمه رو یه ذره شیکش بکنیم. سمانتیک یو آی رو باز کنم. خب اوکی من اینو پاک میکنم. دیو کلاس نیم مساویه رایت فلوتد کانتنت، دو تا باتن میذارم. حالا بعدا ان شاءالله تو جلسات آینده وقتی تو کاربر رو دکمه دیلیت کلیک میکنه اکشن دیلیت فراخونی میشه، رو ادیت کلیک بکنه اکشن ادیت و میره تو صفحه ادیت. البته یو آی باتن پرایمری اینو میذارم ادیت، این همین رو درست میکنم برای دیلیت. دیلیت فقط این یو آی پرایمری پرایمری نیست، نگتیوه چون دیلیته. خب اینم از این. حالا بچه اینو باید این پایین نمایشش بدم، درسته؟ جاشم به نظرم عوض کنم بهتره، یعنی یه جا دیگه بذارمش بهتر میشه فکر کنم. کجا بیاریم بذاریمش؟ میذارمش این بالا. اگه جاش خوب نبود عوض میکنیم. آه عالی، خیلی عالی بچه. من یه لاگات بکنم بچه ها، این دکمه ها رفت، یه
این لاگین بکنم دوباره. بچه الان لاگینم ولی با یه کاربر دیگه. نمیدونی دکمه نشون نمیده. من دوباره لاگات میکنم. لاگین کردم با همون کاربری که ساخته بودم دکمه رو به من نشون داد. خب اینم از این بچه دیگه چیکار باید بکنیم؟ آها این دکمه کریت استریم. این هم بچه ها میریم جلسه بعدی میام کارش انجام میدیم که میخوایم اگر کاربر لاگین بود این دکمه رو بهش نشون بدیم که اجازه ساختن دقیقاً استریم رو داشته باشه دیگه، اون مشکل رو نداشته باشیم که استریم ساخته شده باشه بدون یوزر آیدی. اوکی، فقط به شرط این دکمه رو بتونه ببینه که کاربر لاگین باشه. بریم ببینیم بشه جلسه بعدی. فعلا خلاص.